اوه نه همچه اینجا میرفتی چی داریم میگیم؟ هچه بیا بریم دو تا جا رو تصرف میکنیم اونجا بشینی؟ هوا اینقدر اینجا گرمه اینجا هوا چی شد؟ چی میپرسه؟ فلان بعد منم بسی که جمع جایان چون بگوشیم این موقع چون
نه میگم اون قیمت که میگی مال چرا پیشونی بکش بذار بکشه بچه‌ها من میکشم شما بیشتر شبیه اسنایپ بات میزنم این کالا خود وای ببخش
عالی زندگی.